این روزها خبرهایی به گوش میرسه از اقدام روسیه در تحویل یک اسکادران کامل از سوخ-35 به ایران. پس از اینکه روسیه در جریان حمله به اوکراین از ایران پهپادهای انتحاری دریافت کرد، نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران در حال بررسی خرید جنگنده‌های سوخ-35 در ازای تحویل بیشتر مهمات، پهپادها و موشک‌های بالستیک به نیروهای مسلح روسیه است. همچنین گزارش شده که آموزش خلبانان ایرانی در بهار 2022 آغاز شده و ممکن این جنگنده‌ها در سال 2024 تحویل داده بشن. این قرارداد ممکن شامل 24 جنگنده سوخ-35 باشه که در اصل برای مصر ساخته شده بودند و تاکنون تحویل داده نشدند. این قرارداد در تاریخ 28 دسامبر 2022 و در 15 ژانویه 2023 توسط یک نماینده مجلس ایران تایید شد. او گفت که دریافت اونها در بهار آغاز میشه و همچنین ایران به روسیه بالگرد سامانه‌های پدافند هوایی و موشکی رو سفارش داده. سوخ-35 روسیه به عنوان یک جنگنده چند منظوره و نسل 4.5 به ایران تحویل داده شده. این هواپیمای نظامی چه ویژگی‌هایی داره؟ در مقایسه با جنگنده‌های همرده چه امکانات و توانایی‌هایی داره؟ این جنگنده میتونه در هوا رقصی مرگبار انجام بده، مانورهایی که شاید تنها در فیلم‌های علمی تخیلی دیده باشید. سرعت این هواپیما چیزی حدود 2.2 ماخه، یعنی زمانی که از کنار شما میگذره حتی صدای شکستن دیوار صوتی رو هم نخواهید شنید. اما اون چیزی که این جنگنده رو واقعا به اژدهای آهنین آسمون‌ها تبدیل کرده، سامانه‌های الکترونیکی و رادار پیشرفته اونه. رادار اون میتونه اهدافی در فاصله 400 کیلومتری رو شناسایی کنه و نه تنها یک یا دو هدف، بلکه تا 30 هدف رو به طور همزمان زیر نظر بگیره. در زمانی که جنگنده‌های نسل 5 مثل F-35 با فناوری‌های پنهانکار وارد میدان شدن، روسیه تصمیم گرفته به جای پنهان کردن جنگنده‌هاش بر قدرت و مانورپذیری مستقل اونها تکیه کنه. اگر F-35 مثل شبح در آسمان ها میچرخه، سوخ-35 یک اژدهای قرانه که با شلیک موشک‌هاش دشمن‌ها رو به وحشت میندازه. سوخ-35 یک جنگنده چند منظوره و نسل 4.5 که توسط شرکت سوخو در روسیه تولید شده و به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین هواپیماهای جنگی حال حاضر جهان شناخته میشه. این هواپیما به طور مستقیم از سوخو-27 توسعه یافته و برای رقابت با جنگنده‌های نسل 5 طراحی شده. در ادامه به صورت دقیق‌تر به ویژگی‌ها و خصوصیات این هواپیما می‌پردازیم. طراحی و ساختار. سوخ-35 از بدنه ای آیرودینامیک با ترکیبی از مواد کامپوزیتی سبک و آلیاژهای فلزی پیشرفته بهره می‌بره که افزون بر استحکام بالا وزن اون رو کاهش داده و مصرف سوخت رو بهینه می‌کنه. موتور و قابلیت مانور. سوخ-35 مجهز به 2 موتور توروفان AL-41 با توانایی تغییر جهت رانشه که به اون قدرت مانور فوق‌العاده‌ای میده. این سیستم امکان چرخش هواپیما در محورهای مختلف رو بدون نیاز به تغییر جهت بار یا بدنه فراهم میکنه که در نتیجه قدرت مانور و انعطاف پذیری اون بسیار بالا میره. این ویژگی باعث میشه که سوخ-35 در نبردهای نزدیک هوایی یا داگ فایت برتری چشمگیری داشته باشه. نیروی رانش هر موتورش حدود 145 کیلونیوتنه. بیشینه سرعت سوخ-35 حدود 2.25 ماخ، تقریبا 2400 کیلومتر بر ساعته. برد پروازیش حدود 3600 کیلومتر بدون سوختگیری هوایی و تا حدود 4500 کیلومتر با مخازن سوخت خارجیه. رادار و سامانه‌های الکترونیکی. سوخ-35 از یکی از پیشرفته‌ترین سامانه‌های راداری در دنیا بهره می‌بره. یعنی رادار AIR-V2 که می‌تونه اهداف رو تا فاصله 400 کیلومتری شناسایی کنه. همچنین توانایی تعقیب و همزمان شلیک به چندین هدف تا 30 هدف هوایی و 4 هدف زمینی رو داره. تسلیحات. سوخ-35 از طیف گسترده از تسلیحات برای انواع ماموریت‌ها استفاده می‌کنه.
از جمله موشک‌های هوا به هوا، موشک‌های زمین به هوا، موشک‌های ضد کشتی و بمب‌های هدایت شونده. موشک‌های هوا به هوا R-77 یک موشک میان برد هدایت شونده با رادار فعال. R-73 موشک کوتاه برد برای نبردهای نزدیک با توانایی قفل به هدف با زاویه دید بالا. موشک‌های زمین به هوا H-31 یک موشک ضد کشتی و ضد رادار که برای هدف قرار دادن سامانهای پدافندی دشمن استفاده میشه. H-29 موشکی برای حمله به اهداف زمینی مثل ساختمان‌ها و سازه‌های مستحکم. SU-35 میتونه تا 8 تن تسلیحات رو که شامل بمب‌های هدایت شونده و غیر هدایت شونده نیز میشه رو حمل کنه. کابین خلبان و سیستم‌های کنترلی. کابین خلبان SU-35 مجهز به نمایشگرهای دیجیتالی چند منظوره و کنترل‌های پیشرفته است که امکان کنترل بهتر و سریعتر جنگنده رو در شرایط مختلف نبرد رو فراهم می‌کنه. ویژگی‌های رادارگریزی. اگرچه SU-35 به طور کامل یک جنگنده رادارگریز محسوب نمی‌شه، اما تلاش‌هایی برای کاهش مقطع راداری اون انجام شده. این شامل طراحی ویژه بدنه و استفاده از مواد جاذب امواج راداری در برخی از قسمت‌های بدن است. در نتیجه مقطع راداری SU-35 نسبت به جنگنده‌های نسل پیشین مثل SU-27 کاهش پیدا کرده، اما همچنان در مقایسه با جنگنده‌های نسل پنجم مثل F-35 و F-22 سطح پنهان‌کاری کمتری داره. نقش‌ها و مأموریت‌ها. SU-35 به عنوان یک جنگنده چند منظوره میتونه مأموریت‌های متنوعی انجام بده. نبرد هوایی، توانایی درگیری با جنگنده‌های دشمن در فاصله‌های دور و نزدیک. حمله به اهداف زمینی، انجام حملات دقیق به تأسیسات و اهداف زمینی با استفاده از بمب‌ها و موشک‌های هدایت شونده. پشتیبانی دریایی، حمله به کشتی‌های دشمن با موشک‌های ضد کشتی. SU-35 با جنگنده‌های پیشرفته غربی مثل F-15، FA-18 سوپر هورنت و تایفون مقایسه میشه. در نبردهای هوایی توانایی مانور و سرعت بالای اون به همراه سیستم‌های راداری و جنگ الکترونیک پیشرفته به SU-35 برتری‌هایی میده. این جنگنده یکی از ستون‌های نیروی هوایی روسیه محسوب میشه و در کنار سایر جنگنده‌های پیشرفته سوکو نقش مهمی در دفاع هوایی کشور ایفا میکنه. درسته که این روزها اخباری مبنی بر اینکه روسیه SU-35 ها را به ایران تحویل داده به گوش میرسه، اما هنوز اطلاعات دقیقی در دسترس نیست. اگر بعداً اطلاعات بیشتری به دست اومد حتما براش ویدیو میگیریم. پس کانال ما رو دنبال کنید تا ازش جا نمونید.